اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سخن دلی از زخمها و آرزوها. بعضی‌ها هستن که نمیخواهن من پیشرفت کنم و بعضی‌ها هم هستن که از ته دل آرزوی موفقیتم رو دارن. خیلی‌ها فکر میکنن پیشرفت فقط با کار کردنه، اما اونی که منو واقعا میشناسه میفهمه مسیر پیشرفت من فرق داره. یه چیزی رو از ته قلبم میگم، خواهش میکنم به زندگی مردم دخالت نکنید. اون پسر برای خودش پدر و مادر داره، بزرگتر داره. به جای اینکه یه حافظ قرآن رو تحقیر کنین، بهش بگین پسرم برو دنبال درست ادامه بده. خیلی هاتون نمیذارید بچه هاتون حافظ قرآن بشن، ولی اگه گذاشتین همین که حافظ کل شد سریع بهش میگین برو کار کن، وقتش زن بگیری. نه پدر عزیز، نه مادر مهربان، اونی که حافظ قرآن شده فقط 30 جز رو حفظ کرده، نه اینکه علم و تفسیر و معناش رو بدونه. باور کنید شب و روز تلاش کرده، زحمت کشیده، گریه کرده تا فقط تونسته حفظ کنه. اما آیا همونجا تمومه؟ نه، اتفاقا تازه شروع شه. بهترین کار اینه که وقتی حافظ قرآن شد اونو بفرستین دنبال تحصیل علم، بره معانی قرآن رو یاد بگیره، دین رو عمیق بفهمه، عالم بشه. بعضی پدر مادرها به پسرشون میگن قاری صاحب، حافظ صاحب، ولی بعدش هیچ راهی براش باز نمیکنن. اون بچه فقط حفظ کرده، علمی نداره که چیزی به کسی یاد بده، جرأت هم نمیکنه سخن بگه چون چیزی بلد نیست. بعدش چی میشه؟ میفرستنش دنبال کار، به مرور اون قرآن از ذهنش میره و شما هم در قیامت باید جوابگو باشید. پس یه ذره دقت کنید، به جای شکستن بال این نوجوانها بالشون باشید. حالا از دل خودم بگم، من یه آرزو دارم، این که عالم بزرگ بشم، خدمت کننده دین باشم، رساننده پیام رب العالمین سراسر جهان. الحمدلله کسانی هستن که تشویقم میکنن، میگن ادامه بده، انشاءالله که موفق میشه. قرار ایران رو ترک کنم، برم افغانستان، برم دنبال درس هام، دنبال هدفم، دنبال آرزوم. برام دعا کنید توی مسیر علم و دین ثابت قدم بمونم و به آرزویی که سالهاست تو دلم دارم برسم. اگه ازم خوبی دیدین دعا کنید، اگه بدی دیدین حلالم کنید. جزاکم الله خیرا و بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله.